انسان همیشه منی وجود چی منی فطرت چی این چیز موجوده که خود از دیگران برتر خیال مونه. I am very good. I am intelligent than فلانی. ما بسیار خوب هستم. انسان حب ذات چی اما خود که خوشتره منی باز یا بسیار بیشتره بسیار زیاد است. فردی که در حسد مبتلا میشه این یک فردی هست که منی فکر شی منی وجود چیه که ما تمام خوبم ما تمام شما کده خوبم. این برتری و این پریفر کدوی خود برای دیگران این سبب میشه که انسان در حسد مبتلا شنه. چرا؟ چون که خود زیاد خوشتره انسان و خود آقا مونه برتر مونه یک دیگه در مقابل چی که در امزو صفات یا ازو که خوبتر کم زیاد کسی که شو شد این دیگه برداشت نمونه. مگه نه اسما کده چرا بال شد. یک انسان در منی پیسه ممکنه در منی خانه و زندگی خو برتری خور کسی در منی معاشره شو کنه میگنه که همسایشی بیشتر مهنت کرد هارد ورک کرد ازو که خوبتر گاڑی لگژری گاڑی خرید این برداشت نمونه. چرا؟ چون که منی وجود خودی از این شخص یک برتری هسته. لذا یکی از صفات کسی که در حسد مبتلا هسته او خود زیاد برتر خیال منه بال. امزو خاطر یکی از درمانهایشی که دیشب برادر عزیز ما گفت که انسان اگر میخواد از حسد خود دور کنه چون منی شخص حسد برتری هسته خود خوش داره انسان همیشه تواضع داشته باشه. پروا نداره. در نگاه غرب مگه اگر خود شخصیت خود کسی مگه اگر مضبوط میخوای کنی مگه تو گیری هر کس سلام دعا نکو. چون گیری مردمان که رفتی سلام کردی این اونا مگه در نفسیت دانایی از اونا مگه اونا واقعا چه میتونست حقیقت چی که تو نلما که بایم یا گیری از ما گیری آقا با سلام که تمام چنبای بیدی. خدا را مد نظر نگر دنیا را اگر مد نظر بگیری شاید دل چه مای او یار چی آجاقایی که است چیزای فضول درو کنار کس درو مذاق میگشته. این خصوصیتی مردم است که اگر خود سنگین گرفتی تو احترام مونه. اگر خود سنگین نگرفتی کدار کس چنبه کردی او مگه او یاری خوب فضول آدم خود سبوک مونه. لیکن در مقابل خداوند متعال در مقابل خدا که فقط و فقط تکبر صحیح معنا او ذات یزوره که است اقتضا مونه برای زو فیچ مایه برای از موشمو فیچ نمایه. موشمو چی داریم؟ کدام چیز از موشمویه؟ رزق اگر میخواین بگین آیار خاندم چند شو و میما رزقناهم ینفقون خدا شما رزق داده. بدن را حرکت کی میده خداوند متعال داده. چی خود کسی تو پادشاه خیال منی؟ چی تو خود یک دو مثلا یک نفر دوره اهمیت در توال بگیم نه ما هستم. لذا انسان همیشه آقا تواضع داشته باشه او خوش داشته باشه پروردگار علم گرشیمو اهمیت داشته باشی. انسان ها امروز مثلا مر اگر بگو آجاقا وابا سواروز سواف ما آجاقا نمیگرنم یا اول نمیگرنم موره در مقابل حسد که